پدر جان، هرچه دارم از تو دارم، به دل مهر و تو و عشق تو دارم. پدر جان، با دل من هم نشینی، تو تنها حامی روی زمینی. برای من چه سختی ها کشیدی، چه رنج ها و چه غم هایی که دیدی. تو چون کوه دماوندی برایم، تویی پشت و پناه و تکیهگاهم. پدر جان، قد سروت سرفراز است، دلم بر شوق رویت بیقرار است. پدر جان، نام نیکت افتخار است، همیشه مهر و لطفت موندگار است. تقدیم میشه این سروده به همه پدرانی که مظهر و جلوه رحمانیت حضرت حق بر روی زمین هستند، درست مثل مادران. ولی فرق در اینه که مادرها خیلی راحت اون محبت و عشق خودشون رو بروز میدن، ولی پدرها اینطور نیستن. تمام اون مهر و محبت خودشون رو تنها در یک تبسمی اکتفا میکنند. خدا نگهدار شما.